سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. ما امشب در شمال تهرانیم، در بازار تاریخی و زیبای تجریش و میخوایم با هم دیگه اولا یه قسمت از این بازار رو ببینیم و بعدش بریم به خود میدون تجریش و یه گشتی هم تو میدون و اطرافش بزنیم و اونجا رو هم ببینیم. امشب که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم پنجشنبه 28 اردیبهشت یا 18 می هستش و ساعت هم حدود 10:30 شبه. الان دیگه تقریبا آخرای کار بازار تجریشه و خیلی از مغازه ها هم تو اون راسته اصلیش بسته است. بازار تجریش هم یه بازار تاریخی و خیلی زیباست که خیلی از توریست ها وقتی به تهران میان حتما میان و این بازار هم از نزدیک میبینن و همیشه هم که بیای میتونید تازه ترین و بهترین میوه ها و سبزیجات و چیزهای دیگر هم اینجا بخرید. اینجا دارم قیمت گیلاس رو میبینم نوشته نیم کیلو 200,000 تومان که میشه خب کیلوی 400 تومان. به دلار هم بخوام بگم میشه $8 که مخاطبای خارجیمون هم بدونن که چقدر میشه تقریبا. بنانه بردم.
الان تقریبا ساعت نزدیک 11 شبه ها، ولی ببینید چقدر شلوغه. کلا تهران خیلی شهر زنده‌ایه و یک سری از محله ها که برید به خصوص مثل تجریش، کلا زمانی که آب و هوا هم خوب باشه تا 12 شب، یک شب پر از جمعیت. آقا دوربینه؟ یا دور مخفیه؟ اینقدر کوچولوه انقدر کیفیتش بالاست. کدوم دور مخفیه؟ آقا دم شما گرم ما رو توی اینستا میذارید اصلا تبلیغ میکنید برای یوتیوبه جهان میبینه. بیا آقا تا آخرش آقا بریم غذای معروف شده بود دیگه تو بی‌بی‌سی چینی گذاشته ببین ما چیکار میکنن یا ما رو بذار دیگه به ببین چه خبره ببین من باید به جز این یه دونه دیگه بزن میخوام ببرم ببین چه خبره پیتزا ایتالیایی اومده اینجا اصیل ایرانی خسته نباش، موفق باش. حتما ما رو تبریک کنیم
این صدای شیپوری که دارید میشنوید که توی جام جهانی هم بهش میگفتن وووزلا و صدای بوق ماشینایی که میبینید دارن میزنن به خاطر اینه که امشب شب قهرمانی تیم پرسپولیس. تیم پرسپولیس هم یکی از تیم‌های پرطرفدار تهران و ایران هستش که امشب توی لیگ برتر قهرمان شده و این جشن هم به خاطر همونه. البته با تمام احترامی که نسبت به تیم پرسپولیس و تیم‌های دیگه دارم، من خودم طرفدار تیم استقلالم، ولی خب از اونجایی که دوستای پرسپولیسی زیادی دارم به پرسپولیسیا این قهرمانی رو تبریک میگم. دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که مثل همیشه ما حمایت میکنید.
امیدواریم که لذت برده باشید از دیدن این ویدیو. همیشه پیاده روی توی محله تجریش برای خود ما که لذت بخشه، امیدواریم که شما هم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو هم مثل همیشه بگید به ما. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم هر جا که هستید باشید. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.